بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. برای مادر امام زمان و برای حضرت معصومه و برای امام راحل، شهدای مدافع حرم و امنیت و سلامت و وطن حاج قاسم عزیز و همرزمانش، برای مراجع علما، صلحا، اساتید، معلمین، مربیان، ذوی الحقوق، همه کسانی که حقی به گردن ما داشتند و دارند، دستشون از این عالم کوتاه است. شب جمعه است و برای اموات همه مؤمنین و مؤمنات، اموات این جمع، یک صلواتی هدیه بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. هر کسی توفیق خادمی مکتب اهل بیت پیدا کرد، این به برکت امام زمان بوده. به یمنهی روز قلبرا، اگر در دل محبت و عشق اهل بیت و ابی عبدالله الحسین و امام زمان در دل دارید، این به برکت و نفس آقا امام زمان است. شب جمعه توفیق زیارت حضرت معصومه، زیارت عتبات عالیات، زیارت مشاهد مشرفه از دور و نزدیک نصیب کسی شد، امام زمان براش دعا کرده. به یمنهی روز قلبرا، و هر کار درست و خوبی و نورانی الان در این عالم انجام می شود، این به گوشه نظر امام زمان است. به یمنهی روز قلبرا، و انشالله تو این جمع اولاد و نسل این جمع یار امام زمان باشند، این هم به دعا و امضاء امام زمان است. رضا صبح و شام تشکر کنیم از وجود مبارکش و صبح و شام یاد کنیم آقا امام زمان رو و زمزمه کنیم و بگوییم بسم الله الرحمن الرحیم، اللهم کل ولیک الحجة ابن الحسن صلواتک علیه و علی آبائه فی هذه الساعه و فی کل ساعه ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنه ارضک طوعا و تمتعه فیها طویلا. تعجیل در فرج آقا امام زمان، و انشالله این جمع و خانواده و نسل این جمع خادم مکتب اهل بیت، یار امام زمان، سرباز امام زمان و خادم سربازان امام زمان قرار بگیرن انشالله، برای سلامتی خودتون و خانواده محترمتون صلواتی مرحمت بفرمایید. اللهم صل علی محمد و آل محمد. حیفم میاد این نکته رو بیان نکنم. سید ابن طاووس در کتاب فلاح السائل در فصل ششم به بعد بحث این که چه کنیم دعامون مستجاب بشه بحث رو مطرح می‌فرمان. ماه رجب گذشت و ماه شعبان و بعد ماه مبارک رمضان، انشاءالله همه دعاها به اجابت برسه. به فصل هشتم که میرسد اونجا سفارش میفرماد که وقتی خواستی دعا بکنی اول برای آقا امام زمان دعا بکن. آقا امام زمان به دعای ما نیازی ندارد، احتیاجی ندارد، ما احتیاج داریم. اول برای آقا امام زمان دعا بکنی. به برکت دعا برای امام زمان موانع اجابت دعا از شما برداشته میشه. اگر گناهی، معصیتی، عملی مانع اجابت دعا بشه، به برکت دعا برای امام زمان اون از شما برداشته میشه مانع اجابت. و شما و برای هر کسی دعا بکنید سر سفره امام زمان مینشیند و خدا به برکت امام زمان دعای شما را مستجاب می کند.
به خاطر همین اول دعا برای آقا امام زمان و فرج حضرت رو بخوایم. خدایا فرج امام زمان برسان. آنگاه بگوییم خدایا این جمع و ملتمسین دعای به این جمع را حاجت روا بفرما. صلواتی مرحمت بفرمایید. امشب محضر شما سروران عزیز توفیق از خادمی و نوکری بکنن. تو این وقت کوتاه دو مطلب کوتاه رو عرض بکنم در ضمن دو نقل و دو روایت از کتاب شیخ صدوق. مطلب اول فلسفه غیبت امام زمان. بزرگان ما تا پنج فلسفه رو بیان کردن و علت غیبت امام زمان رو بیان کردن. امشب یه دونش رو عرض می کنم، چارتای دیگر رو شما عزیزان تحقیق و پژوهش بفرمایید. نکته دوم وظایف منتظران در زمان غیبت امام زمان. وظیفه منتظران چیست؟ چندین وظیفه بیان کردن بزرگان، در روایات به دست میاد. امشب محضر شما سروران عزیز توفیق بشود از کتاب شیخ صدوق و داستان و نقل و روایت او یک وظیفه رو اشاره کنم. ما بقیه وظیفه ها رو شما سروران خودتون مطالعه بفرمایید. اما سؤال اول، مطلب اول و داستان و نقل و روایتی که در کتاب شیخ صدوق آمده. شیخ صدوق رحمت الله علیه از علمای بزرگ شیعه، بسیار حق بزرگی ایشون و پدر ایشون و باقی علما و بزرگان و مراجع گردن ما دارن. به برکت مثل شیخ صدوق ها ما معرفت نسبت به اهل بیت و عظمت اهل بیت پیدا کردیم. اگر این حوزه های شیعه و این علما و اساتید بزرگوار نبودند، الان ما نمیتونستیم درباره ابی عبدالله، عظمت ابا عبدالله، زیارت ابا عبدالله، زیارت امام رضا، مشاهد مشرفه، حرم حضرت معصومه، قم حرم اهل بیت است، درباره وجود مبارک امام زمان، درباره مولا الموحدین امیر المؤمنین فاطمه زهرا، خلاصه 14 نور پاک، این معرفتی که وجود دارد به برکت کار بزرگ حوزه های شیعه است. خیلی دشمن مقید است که اثری از این پرچم باقی نماند، اثری از حوزه های شیعه باقی نماند که کور خوانده اند. یریدون لیطف و نور الله. به برکت مثل شیخ صدوق ها و این اساتید و این علما و این حوزه های شیعه است که الحمدلله نور اهل بیت هنوز روشن است و فراگیر است و تا قیام قیامت اون درخشندگی خاص خودش رو داره. خیلی مدیون مثل شیخ صدوق ها هستیم. خود وجود مبارک شیخ صدوق هم به نفس امام زمان و دعای امام زمان به دنیا آمدند و خود وجود مبارک شیخ صدوقم به نفس امام زمان توفیق این کتابها رو پیدا کردن. از جمله کتاب ایشون کتاب کمال الدین و تمام النعمه است. در کتاب کمال الدین و تمام النعمه تو مقدمه او انگیزه و علت نوشتن این کتاب رو ذکر میکنه. می فرماد چطور شد من این کتاب مهم کمال الدین و تمام النعمه رو نوشتم. می فرماد حرکت می کردم به سمت مشهد برای زیارت آقا امام رضا علیه آلاف و تحیت و ثنا. زیارت آقا امام رضا و مشهد رو توفیق پیدا کردم. موقع برگشتن مواجه شدم تو بعضی از روستاها و شهرها با شیعیانی که معرفتشون نسبت به امام زمانشون کمه. بعضی هاشون هم سؤالی درباره غیبت آقا امام زمان داشتن.
ایشون خب وظیفه خودشون رو انجام میدادن، هدایت و ارشاد رو انجام میدادن، ولی یک غم و اندوه عظیمی در دل ایشون قرار گرفت. جناب شیخ صدوق میفرماد یک هم و غم عجیبی تو دل من قرار گرفت و اونم درباره آقا امام زمان، این که ای کاش میشد یک کاری بکنم، این بحث مظلومیت آقا امام زمان درباره او و معرفت نسبت به او. میگه تو این فکرها بودم، تو این غم و اندوه بودن، یه حالت خوابی یا مکاشفه ایجاد شد. داخل پرانتز اشاره بکنم، ببینید عزیزان، گاهی اوقات غم و اندوه آدم فقط دنیا پرستانه، که اهل بیت فرمود دنیا پرستان رو ما نمیخوایم، دنیا زدگان رو ما نمیخوایم، یه دنیایی میخوایم که به داد مردم برسد، یه دنیایی میخوایم که حق الله و حق الناس مراعات بشود، یه دنیایی رو میخوایم که در اونجا فساد و ظلم نباشد، یه دنیایی رو میخوایم که لاابالیگری و فساد اقتصادی نباشد، یه دنیایی میخوایم که در او عفاف و حیا و بزرگواری و به داد مردم رسیدن میخوایم، یه دنیایی میخوایم که ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخره حسنه. فرمودن که اگر خدا خیر کسی را بخواهد، هم و غم و اندوه او را هم واحد قرار میدهد و اون هم و غم و اندوهش روی این متمرکز میشه که من چیکار کنم خودم انسان باشم، انسان زندگی بکنم، و چیکار کنم اطرافیان خودم رو هم انسان بکنم، اینا هم درست زندگی بکنن، سالم زندگی کنن. اگر خدا کسی رو دوست داشته باشه، اهل بیت رو دوست داشته باشه، اهل بیت کسی رو دوست داشته باشه، هم و غم طرف و اندوه طرف این میشه من چیکار کنم خانواده درستی داشته باشم که اینا اقتدا به انسانهای کامل و اهل بیت بکنن، من چیکار کنم خانواده سالمی داشته باشم، جامعه سالمی داشته باشم، جهان سالمی داشته باشم که عظمت اهل بیت رو بفهمن، الگوگیری از اهل بیت بکنن، الگوگیری از اولیاء خدا بگیرن، جهان سالمی داشته باشیم. این هم و غم و درون انسان میشه. شیخ صدوق نظر کرده ی اهل بیت تمام غم و اندوهش این است که چیکار کنم نسبت به امام زمان معرفت پیدا بشه، چیکار بکنم درباره غیبت امام زمان نکته‌ای بگویم. میگه تو این حالات بودم، در همین مقدمه کتاب کمال الدین این رو نوشتن ایشون، میگه یه آن حالت خواب و مکاشفه دیدم که طواف خانه خدا رفتم، مشغول طواف خانه خدا شدم، رسیدم به کنار درب کعبه، یه آن نگاه کردم جمال دلربای حجت ابن الحسن المهدی روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمهی فدا رو زیارت کردم. خب شیخ صدوق است، از علمای ربانی است، از نشانه ها میتواند تشخیص بدهد وجود مبارک آقا امام زمان رو. اونجا صحبت گرمی با آقا امام زمان، حضرت میفرماد که جناب شیخ صدوق، ما دغدغه تو رو میدانیم، غم و اندوه تو رو میدانیم برای چه چیزیست، میدانیم یک کاری برای ما میخوای انجام بدی، برای امام زمان میخوای انجام بدی، اینو میدانیم، شما کتابی درباره ما بنویس. شیخ صدوق عرض کردن یا ابن رسول الله یا حجت ابن الحسن، من نوشتم آقا، مقاله نوشتم، چیزهایی درباره شما نوشتم، کتاب نوشتم، روایاتی رو جمع کردم. حضرت فرمود نه، اینطوری که ما میگوییم کتابی بنویس، کتابی درباره غیبت ما بنویس و داخل آن کتاب اشاره کن به همه مؤمنین که انبیا و اوصیا آمدند و رفتند، اقوام اونها مورد آزمایش قرار گرفتند، این آزمایش وجود دارد،
برخی از انبیا و اوصیا آزمایششون این است که پیغمبر و وصی پیغمبرشون ازشون غایب میشه و اینها آزمایش بزرگشون این است که در زمان غیبت آیا وظیفه خودشون رو که به داد همدیگر رسیدنه، حفظ کمال انسانی است، حفظ انسانیت و خلیفت اللهی است، آیا اینا تو زمان غیبت نبیشون و وصیشون مراعات میکنن یا مراعات نمیکنن؟ تو همه انبیا و اوصیا شیخ صدوق بنویس این آزمایش آزمایش شدن، تو برخیشون آزمایششون این بوده که غیبت نبیشون یا وصیشون ازشون غایب شده. تو آخر الزمان هم آزمایش آخر الزمانی ها این است که پیغمبر ندارن، آخرین وصی پیغمبرشون هم ازشون غایب شده. این آزمایش بزرگ اونهاست. موسی کلیم الله یه آن از بین مردم دور شد، دهه ذی‌الحجه انشاءالله توفیق بشود، نماز و وعدنا موسی 30 لیله و اتممناها به عشق فتم میقات ربه 40 لیله قال موسی لاخیه هارون اخلفنی فی قومی و اصلح ولا تتبع سبیل المفسدین. در اونجا یاد امام زمان و غیبت امام زمان است که موسی کلیم الله آزمایش قومشون این بود که حضرت حرکت کردن به سمت کوه طور، خداوند آزمایش قوم و قبیلش رو این قرار داد که پیغمبرشون غایب شد و اینها باید وظیفه خودشون رو عمل می کردن. آزمایش سخت‌تر این بود که قرار بود سر 30 روز برگرده موسی کلیم الله، بدا حاصل شد، 10 روز دیگر اضافه شد، سامری و دجال صفتان و شیطان پرستان و شیطان صفتان همه حمله کردن به مؤمنین که دین رو از اینها بگیرن. این سخت‌ترین آزمایششون بود. عزیر پیامبر، او در زمانی به دنیا آمد، مدتی زندگی کرد، پیغمبر قوم خودش شد، ولی تا 100 سال خداوند او را برد، 100 سال دیگر زندگی نکرد. مردمش به دنیا آمدن، برخی از دنیا رفتن، ولی پیغمبر خودشون رو ندیدن. این آزمایش بزرگشون بود. یوسف پیامبر، آزمایش قومش این بود که مدتها پیغمبر خودشون رو ندیدن، حتی برادرانش یوسف را دیدن، پیغمبر و ولی زمانشون رو دیدن، ولی نمی شناختن. آقا امام زمان هم نامرئی نیست، ناشناس است. مردم میبینن او را، ولیشان را میبینن، امام زمانشان را میبینن، ولی نمیشناسن. نامرئی نیست، ناشناس است. شیخ صدوق بنویس کتابی و در آن کتاب متذکر شو. همه اقوام انبیا، همه قبیله ها، همه مؤمنین، اینها مورد آزمایش قرار میگیرن. یکی از آزمایش ها که برای برخی پیدا میشه این که پیغمبرشون یا وصی پیغمبرشون غایب شده. گاهی اوقات دیدید عزیزان، یه پدری که سرمایه دار باشه بهش میگن چرا همین اول بسم الله به نوجوون و جوون تمام مال و اموال رو نمیدی، با اینکه عاشق بچه‌شه. به اون پدر زرنگ این حرفو بزنی، میگه فلانی این نوجوون و جوون نپخته است، الان تمام این مال و اموال رو اگه بدم دستش، این هم مال و اموال رو از بین میبره، هم خودش رو از بین میبره. اول بذار چند تا آزمایش بشه، این یه ذره پختگی پیدا بکنه، من مال و اموالم رو در اختیارش قرار میدم. درباره وجود مبارک خداوند متعالم همین جور هستش که فرمود مقام خلیفت اللهی میخواد به انسان عطا بشه، قرار رحمت الله الواسعه به انسان تقدیم بشه، تمام رحمت وسعت رحمت الهی برای انسان هستش.
ولی آی انسان اول یه مدت باید آزمایش بشی، پختگی پیدا کنی، رشد پیدا کنی تا قابلیت پیدا کنی تو همه جهانها و عوالم از این رحمت الهی بهرمند بشی. یکی از اون آزمایش ها که آدم توش باید پختگی پیدا کنه، رشد پیدا کنی، آزمایش بزرگ مؤمنین غیبت امام زمانشونه. ایشالله تو این روزها و شبها دعا کردید، امشب هم شب جمعه و شب اجابت دعا و کنار بی بی حرم حضرت معصومه سلام الله علیها و قم و که حرم اهل بیت، تو این جایی که عزیزان و عاشقان امام زمان هم اینجا جمع شدن، انشالله همه دعاها مستجاب، توفیق بشود سه شب قدر رو این جمع با عافیت و سلامتی درک بکنیم. تو شب 23 تو اعمالش 3 سوره رو خوندنه. یکی از اون سوره ها شروعش این است: احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا. آیا مردمی که دم از ایمان زدن، گفتن ما آدمای خوبی شدیم، دنبال این بودن که خلیفت الله بشن، دنبال این بودن که رحمت الله الواسعه نصیب اونها بشه، دم از ابی عبدالله الحسین و امام رضا و امام زمان زدن، آیا کسانی که دم از ایمان واقعی زدن، آیا اینها مورد آزمایش قرار نمی گیرن؟ اینو انشالله تو شب 23 این سوره سفارش شده خوانده بشود. انشالله با عافیت و سلامتی شبای قدر رو درک بکنیم و دعای همه این جمع انشالله به مرحله اجابت برسه. این نکته اول. پس نکته اول، فلسفه غیبت 5 فلسفه داره، یه دونش رو عرض کردم. ضمن این روایت، این ضمن این نقل جناب شیخ صدوق عرض کردیم، آزمایش بزرگ بشر است، آزمایش بزرگ مؤمنین است. 4 علت دیگر رو انشالله خود شما سروران مطالعه بفرمایید. اما نکته دوم، وظیفه منتظران در زمان غیبت چیست؟ در همین کتاب کمال الدین و تمام النعمه شیخ صدوق داستان و روایت و نقل عجیبی رو بیان می فرماد. احمد ابن اسحاق قمی، از اول قمی ها محل ارادت به اهل بیت بودن، از اول قمی ها وجود مبارک اهل بیت بهشون عنایت خاص داشتن، محل پالایش حدیث بود، حدیث صحیح از سقیم، درست از اشتباه، به برکت قمیها و علمای بزرگ و محدثین قم روشون کار شد و جدا شد. احمد ابن اسحاق قمی از محدثین بزرگ قمی، ایشون از علما حرکت میکنه از قم عتبات عالیات، نور چشم آقا امام عسکری است، حضرت قبولشون دارن، مورد محبت اهل بیت هستن. این جناب احمد ابن اسحاق، دلم نمیاد خوب گوش میدید این رو نگم، یه دعا شما بکنید برای همه این جمع انشالله، یا آمین شما بفرمایید برای همه این جمع انشاءالله به اجابت برسه. خدایا از نسل ما خادم اهل بیت و عالم ربانی قرار بده، از نسل ما کسی که نور چشم امام زمان است قرار بده. احمد ابن اسحاق قمی حرکت میکنه خدمت آقا امام عسکری برسه، عتبات عالیات، میرسه سامرا سر من رعا، سعد ابن عبدالله اشعری رم با خودش برده. او کسانی که اهل تحقیق هستن یه ذره روی این کار بکنن، فرمودن خراسانی ها یار امام زمان میشن. قرن 2 هجری خراسانی ها، یعنی ایران امروز، نه استان خراسان. اونایی که اهل تحقیق هستن کار بکنن. قومی ها داره تو اونجا، بعضی از این عزیزانی که اون موقع قومیون بهشون میگفتن میان مدد میکنن امام زمان رو، اینا اصالتاً یه سری اهل یمن بودن. حالا اونایی که اهل تحقیق هستن ببینن اون یمنی ها
که یار حضرت میشن اینا به این قومی‌های عزیز و ایرانی‌های عزیزم گفته میشه یا نه؟ این پژوهش و تحقیق میخواد کسایی که اهلش هستن. این سعد ابن عبدالله اشعری قومی و احمد ابن اسحاق قومی شیخ صدوق تو کتابش آورده، راه میافتن میان سامرا سر من رعا، خدمت آقا امام عسکری، سوال جواب، سوال جواب. یه آن احمد ابن اسحاق میگه نگاه کردم دیدم که کنار مولا و آقا امام عسکری کودک 3-4 ساله‌ای، نگاه کردم دیدم حجت ابن الحسن المهدی روحی و ارواح العالمین لتراب مقدمهی فدا نشسته. خب همه شیعیان از امام جواد یاد گرفتن دیگه، از زمان امام جواد یاد گرفتن که امام منصب الهی داره، باطن و حقیقت عالمه، سن کم و سن زیاد نداره. چطور عیسی ابن مریم تو کودکی به مقام نبوت رسید؟ شیعیان یاد گرفتن امامت هم یه منصب الهیست. یه بار یادم رهبر عظیم الشان، خدا حفظ بکنه این علما بزرگان مراجع و رهبر عزیزمون، همه این مراجع عظام رو، همه این علمای ربانی رو و رهبر عزیزمون رو، یه موقع این اعظم و برکتن رو محضر مبارک ایشون، من حدیث رو خوندم، بعد جلسه ایشون سوال کرد فلانی این اعظم و برکتن بودن امام جواد برای چیه؟ چرا امام جواد خیلی برکت بالاتری داره؟ عرض کردم آقا برکاتش این بوده، این بوده، این بوده. مقام معظم رهبری فرمودن چون فوق‌العاده است ایشون از جهت علمی، مثل مراجع عظاممون که واقعا نخبه های علمی و فکری هستن، رهبر عزیزمون هم اینطوره. ایشون یه موقع ایشون فرمودش که فلانی درسته، این برکاتی که گفتید برای امام جواد است، برای همه 14 معصوم است، مولا امیرالمؤمنین هم همینطور بود، حضرت زهرا هم همینطور بود، امام زمان همشون همینطورن، ولی چرا امام جواد فقط اعظم و برکتن شد؟ گفتم آقا شما بفرمایید. فرمودن علتش این بود که امام جواد به همه یاد داد امام شدن سن و سال بردار نیست، منصب الهی است، تو سن کمم امام است. تا زمان امام جواد بعضی ها این عظمت رو متوجه نبودن، امام جواد یاد داد که حتی تو سن کمم امام می شود باشه چون منصب الهی است. امام جواد یاد داد که حتی مولا الموحدین امیر المؤمنین هم منصبش منصب الهی بوده، خدا امام رو مشخص میکنه. این به برکت امام جواد بوده. امام سن و سال نداره، از همون سن کودکی. لذا میدانستن شیعیان اونجا امام زمان سنشون هم که کم بود، میدونستن وجود مبارک ایشون امام است بعد از امام عسکری. احمد ابن اسحاق میگه بعد از سوالهایی که شد و جوابها، عرضه داشت که یا امام عسکری، یه گونی پر از کیسه هایی که تو هر کیسه ای پر از درهم و دینار و نقره و طلا و اینها آورده بود. گفت ابن رسول الله، یا امام عسکری، اینا وجوهات نزورات هدایای خمس و زکات مردم از راه دور آوردم برای شما. آقا امام عسکری فرمود که اینها رو تحویل فرزندم مهدی بدهید. بعدم فرمودن که فرزندم تحویل بگیرید از احمد ابن اسحاق. اونجا آقا امام زمان تو اون سن کودکی فرمودن پدر جان، من دست دراز نمی کنم به این مال و اموالی که نجس است و مخلوط به حرامه، من اینا رو قبول نمی کنم. احمد ابن اسحاق تعجب کرد. آقا امام عسکری فرمود فرزندم براشون توضیح بده. حضرت شروع کرد توضیح دادن. خیلی زیباست، تو این کتاب کمال الدین خیلی زیبا بیان میکنه. من خلاصش رو دارم عرض میکنم. آقا امام زمان دونه دونه توضیح داد. فرمود این گونی رو باز کنید، قریب به این مزامین، داخلش مثلا 160 تا کیسه است، درسته؟ گفت بله آقا. فرمود کیسه اول رو در بیار. فرمود داخل او این تعداد سکه طلاست، درسته؟ گفت بله آقا. فرمود این برای شهر فلانجاست، برای ما فرستاده.
احمد ابن اسحاق گفت درست آقا، فلان شهر دقیق همین طوریه که شما میفرمایید. فرمود این مالش نجسه، ما بهش دست نمیزنیم، بهش برگردون. تو وکیل اهل بیت هستی، اومدی به اونها خبر، بهش برگردون، بگو مالت نجسه، ما دست بهش نمیزنیم. ای آقا چرا این وجوهات هدایای نذورات خمس زکات؟ فرمود لقمه حلال رو ما قبولش میکنیم، این مشکل داره. گفت بهش بگو زمین زراعی داشتی، یه سری کارگر و زاره رو زمینت کار میکردن، موقع برداشت که شد حق و حقوق خودت رو کامل برداشت کردی، به اون کارگرا و زاره ها که رسید به اونها کم دادی، این پولت نجس شده، ما قبولش نداریم، ما اهل بیت نمیپذیریم. فرمود کیسه بعدی رو باز کن، برای فلانی نیست؟ چرا آقا، از فلان شهر نیست؟ چرا ابن الحسن؟ بله همینطوره. فرمود حالا آقا کودکی هستن دونه دونه اینها رو دارن خبر میدن. آقا امام عسکری فرمود فرزندم اشکال این مال این شخص رو هم بگو. فرمود احمد ابن اسحاق برو بهش بگو، بهش بگو یادته که یه سری نخو اینها رو دادی به یک شخصی که او خیاطی کنه یا بافندگی بکنه، اون بیچاره گذاشت توی یه صندوقی مواظبت کرد، ولی دزد اومد چند تا مغازه رو زد، از جمله مغازه این بابا رو دزد اومد اینها همه رو برد. تو هم میدونستی دزد اومده برده، این بابا هم تو امانت خیانت نکرده، ولی رفتی دم مغازه شلوغ کردی، گفتی نه خیانت کردی، خودت اینها رو دزدی کردی، بعد رفتی نخ رو گرفتی، بیشتر گرفتی، جنس بهتر گرفتی، خلاصه اون بنده خدا رو از مال و اموال او خیانت کردی گرفتی، بعد رفتی باهاش لباس دوختی و بافتی فروختی، حالا آوردی به ما اهل بیت داری هدیه میکنی، این مالت مال نجسه، مال مردم ما نمیپذیریم. بعد آخر دونه دونه فرمود، بعد فرمود احمد ابن اسحاق یه پیرزنی یه لباسی به ما هدیه کرد، اون لقمه حلال رو ما قبول داریم، اون مال حلال رو قبول داریم. تا اینو گفت احمد ابن اسحاق زار زار گریه کرد، اومد بیرون هی میچرخید و گریه میکرد. سعد ابن عبدالله گفت چی شده؟ گفت از خجالت روم نمیشه برگردم. گفت چرا؟ گفت آخه من فکر نمیکردم این سکه های طلا اینها رو آورده بودم، فکر نمیکردم یه چیز ناقابلی مثل اون پیراهن رو آقا امام زمان بپسنده و او رو تأیید بکنه، غافل شدم از او و کار موندش. سعد ابن عبدالله چه خوب آدم چنین همنشینی داشته باشه، زرنگ بود، گفت فلانی هر جا خرابکاری کردی در خونه امام زمان باید بری جبران میکنه حضرت، یه کاری اشتباهی دوباره در خونه امام زمان، بیا به آقا بگو آقا من غفلت کردم، برگرد. چقدر خوب این رفیقا رو آدم داشته باشه. فرمود تو آخر الزمان گنج بزرگ رفیق خوب و لقمه حلاله. برگشتن نزد آقا امام زمان، امام عسکری که عذرخواهی بکنه، بگه آقا ببخشید غفلت کردم، این پیراهنی که شما تایید کردی، این پیراهنی که اون پیر زنده هیم اومد بگه، دید عجب امام عسکری و فرزندشون به نماز ایستادن و پیراهن و این لباس رو به تن کردن و در اختیار دارن. اونجا حضرت داره میخواد به کنایه برشون بیان بکنه که شما تو راه ما قدم برداری، اگه اشتباهی کردید خطا کردید ما اهل بیت درستش میکنیم. این خلاصه دو نکته، یک فلسفه غیبت یه دونش رو عرض کردم و دوم وظیفه منتظران رضایت امام زمان است. وظیفه منتظران تو هر جا هستید، تو خانواده هستید لقمه حلال، تو مسئول مملکت هستی به فکر باش فساد اقتصادی رو جلوش بگیر، حق الله و حق الناس رو تو هر سمتی و مسئولیتی مراعات بکن. وظیفه منتظران یکیش رو عرض کردیم، انشالله ما بقی رو شما سروران عزیز خودتون مطالعه بکنید در کتبی که علمای بزرگ اشاره کردن. آن سفر کرده که صد قافله دل همراه اوست، هر کجا هست خدایا به سلامت دارش.
انشاءالله عزیزان به فیض میرسونن. یه چند دعای کوتاه عرض بکنم. به نفس شما عزیزان، آمین شما عزیزان، شب جمعه به مرحله اجابت برسد. خدایا فرج امام زمان برسان این جمع و خانواده و نسل این جمع، یار امام زمان قرار بده، رهبر عزیز ما مؤید بدار. خدایا هر کی به این مردم خیانت میکنه، به خانواده شهدا و جانبازان خیانت میکنه، به این مردم عزیز داره خیانت میکنه، رسوا و ذلیل و نابودش بفرما. خدایا به مقربین درگاهت قسم، به حق حضرت معصومه که در محضر ایشون هستیم، دعای این جمع و ملتمسین دعای به این جمع به اجابت برسان. بلاهای آخر الزمان، معصیتهای آخر الزمان، مصیبتهای آخر الزمان، بیماریهای آخر الزمان، گناهان آخر الزمان، خدایا به نفس امام زمان مرتفع بفرما، بلکه به فرجش، بلکه بالاتر به ظهور سریع امام زمان مرتفع بفرما. برای سلامتی خودتون و خانواده محترمتون و در صدرش سلامتی آقا امام زمان و رهبر عزیزمون صلواتی مرحمت بفرمایید.